امین بودن او، امانتداری او اونچنان بود که او رو به نام امین نامگذاری کردند در دوران جاهلیت و مردم هر امانتی که براش خیلی اهمیت قائل بودند دست او می سپردند، خاطر جمع بودند که این امانت سالم به آنها برخواهد گشت. حتی بعد از آنی که دعوت اسلام شروع شد و با قریش آتش دشمنی و نقار بالا گرفت، در همان احوال هم باز همون دشمنها اگر میخواستن چیزی را یک جایی امانت بگذارن می آمدن به پیغمبر میدادن. لذا شما شنیدید وقتی پیغمبر اکرم به مدینه هجرت کردند، امیرالمؤمنین را در مکه گذاشتند که امانتهای مردم را به آنها برگردانه. مبالغی امانت معلوم میشه پیش این بزرگوار در همون اوقات هم بوده است. نه امانت مسلمان ها، امانت کفار، امانت همون کسانی که باش دشمنی میکردند.